مامان تو رو خدا جواب بده. التماس میکنم جواب بده مامان. دخترم. مامان تو رو خدا التماست میکنم منو از اینجا نجات بده. واسه دخترت نمیخوای هیچ کاری بکنی؟ ولی بابات بهم گفت اونجا وضعیتت خوبه. میخوای بی اینجا چی کار کنی؟ اینجا به جز فقر و گرسنگی هیچی نیست.